بله دوستان عزیز، سلام. من یوسف رویان هستم و تشکر میکنم از وبسایت جهانی افغان فیلم که زمینه را مساعد ساخت و مصاحبه با ما داشت و این وبسایت همیشه خدمتگزار هنرمندا و اهل خبره بوده. من سپاسگزار هستم. سوالایی که طرح کردن باید جواب بدم و خدا کنه دوستای عزیز ما که میبینن و میشنون نقطه انتقاد شدید مرا قرار ندن. خب من 7 ساله بودم که در سینما آمدم و اولین فیلم افغانی را که محترم انجینیر لطیف دایرکت کرد به نام زن بود. این فیلم اولین فیلم بود که در تلویزیون نمایش داده شد، یعنی که وقتی که تلویزیون در افغانستان افتتاح شد اولین فیلم بود که با افتتاح تلویزیون این فیلم هم نمایش داده شد به نام زن که کرکترهای مرکزیش فقیر نبی، عزیز نایل و خاطره هنرپیشه بسیار موفق ما بوده او زمان کار میکرد که من طفل بیش نبودم. خب بعد از اینی ما سینما را از آریانا فیلم تعقیب کردم و در فیلم های بسیار زیاد نقش بازی کردم و اسکریپت نوشته کردم، شوتون اسکریپت نوشته کردم، کانتینی شیت نوشته کردم، اسیستان دایرکتر فیلم بودم و بالاخره بعد از ختم تحصیلات به صفت کارگردان رسما در تلویزیون افغانستان ایفای وظیفه کردم که اولین فیلم ما در تلویزیون فیلم کمدی بود به نام مالیه که محترم استاد رفیق صادق نقش اول بازی کرده بود. رویشان شاد باشد که من افتخار بسیار بزرگ دارم که در فیلم ما استاد محترم نقش مرکزی را بازی کرده بود. البته باید گفت که نوشته استاد رفیق صادق بود. بعد از این فیلم گذشت و از قطرات بیرنگ، کارت و جدایی که نوشته خودم بوده و نوشته محترم بانمل آرون یوسفی بوده و نوشته معروف قیام بوده. فیلم هایی را تهیه کردم از طریق تلویزیون و افغان فیلم و همچنان نقش های را در فیلم های زیاد افغانی بازی کردم. مگر جنگ دامنگیر کشور عزیز ما شد، او روزهای طلایی که سینمای ما رو به اوج بود و اوج گرفته می رفت، همه چیز از هم پاشان و همه چیز از ما گرفت و ما روانه خارج شدیم. مگر در لندن هم قرار نگرفتم. اولین فیلم خود به نام آینده که در اروپا اولین فیلم ساخته شد به نام آینده، من این فیلم تهیه کردم و در بازار عرضه کردم. مگر بدبختانه آنقدر کپی فروخته شد که ما نتونستیم که اوریجینال بفروشیم. خب با تشویق دوستای عزیز ما هنرمندا و مردم فیلم دیگری را گرفتیم به نام دختر افغان که مورد توجه مردم قرار گرفت و بعض دوستای عزیز ما نقطه انتقادم به خاطر بعض از صحنه‌های این فیلم گرفتن که ما سپاسگزارشان هستم. مگر یک نقطه را باید بگویم که ما میخوایم که واقعیت ها را بر جامعه خود تصویر کنم، به خاطر که ما یک پیام بدیم برای اولاد خود که مبادا صبا روز دامنگیر راه ناراه شوند. ما باید وقایه کنیم پیش از اینکه حادثه خلق شود. به می خاطر سینما باید پیام بده. سینما باید فرهنگ، کلتور، ادب، معاشرت همه چیز باید پالش کنه، صیقل کنه. پیام سینما می است، پیام فیلم می است. در جامعه ما فعلا نیاز داره که فیلم های تربیوی، فیلم های فرهنگی، کلتوری، ادبی به خاطر رشد فرهنگ ما زیاد تهیه شود. مگر بدبختانه امروز سینمای ما در یک کجرای می رود که آنهایی که سینماگر هستند نمیتونن فیلم بسازن. آدمای غیر مسلکی پیدا شده که سینمای ما را زیاد ضربه زده و اینا هیچ آگاهی از سینما ندارن و با یک کامراهای مینی تیوی یک چند نفر حاضر میشن و فیلم میسازن که مردم از سینمای ما فاصله میگیره. مردم خود ما، مردم هنرپرور خود ما از هنر خود ما فاصله میگیرن و حقشون هم است، به خاطر که آنقدر فیلم های بی مایه، آنقدر فیلم هایی که بی محتوا و بی پیام اینها میسازن که
آدم وقت نداره که ببینه. مگر پیام ما برای این دوستایی است که اگر یک دایرکتر فیلم بره دفتر نجاری کنه و فکر نکنم که بتونه که چکش خوب بزنه، رنده خوب بزنه یا دیزاین خوب کنه برای یک الماری، چرا که هیچ اکسپریانس تجربه نداره. مگر یک نجار میاد فیلم میسازه، اونا هم تجربه نداره که فیلم بسازه، چرا که هنر چیز دیگه است و تکنیک هنر چیز دیگه است. هنر میشه که هنرمند از مابین مردم عادی جامعه انتخاب شود، چرا که استعداد درونی می داشته باشه، استعدادش رشد میکنه. مگر یک آدمی که میخواد دایرکتر فیلم شود باید اونا بیاموزن، یا تحصیل کنن اکادمیک یا آماتور بیاموزن، در غیر صورت کارشان نتیجه نمیده و خودشان دل شکسته میشه، در حالی که فرهنگ، ادب، کلتور همه چیز ضربه میزنن، سینما را ضربه میزنن، دیگه کار نمیکنن. یک دایرکتر باید اول کمره را بفهمه مکمل که کمره چه خصوصیات داره، این شات های زوم اوت لانگ اینا به چی درد میخوره، دیگه شوتینگ اسکریپت بفهمه، داستان بفهمه، لاین بفهمه، لایتینگ بفهمه، میزانسن بفهمه، جامعه شناسی زیاد بفهمه، دیالوگ زیاد بفهمه، داستان زیاد خوانده باشه. این کار آسان نیست که ناخودآگاه یک آدم بخیزه کسب اصلی خود ایلا بده و بیای فیلم دایرکت کنه، به خاطر که خودش بچه فیلم باشه، خودش نویسنده باشه، به خاطر که شهرت بکنه، در حالی که برعکس تبلیغ علیه تبلیغ قرار میده، نامش بد میشه. خب به هر صورت خدا کنه دوستای ما خفه نشه، قار نشه، آنچه که واقعیت است باید آدم بگوید، به خاطر رشد جامعه، به خاطر رشد فرهنگ، به خاطر آگاهی مردم و مردم مکلفیت داره که دایرکترهای واقعی سینمای خود باید بشناختن، فیلمایش باید ببینن و فیلمایشان باید بخرن، استقبالشان کنند تا اونا فیلمای خوب بسازه. به خاطر عظیمی امروز دایرکترهای بسیار نخبه ما، محترم انجینر لطیف، محترم سعید ورکزی، محترم واحد نظری، محترم عبید ورکزی، محترم کریم نایل و فقیر نبی و دایرکترهای بسیار خوب دیگر که شاید نامشان از یادم رفته باشه، فیلم نمیسازن، به خاطر میفهمن که مارکت آنقدر خراب شده با فیلمای بی کیفیت و بی محتوا کنا جرأت نمیکنن که سرمایه گذاری کنن، در حالی که میتونن. خب به هر صورت دوستان عزیز، ما فعلا مصروف فیلم دزدان با اتوریته هستیم یا دزدان با اتوریته. این فیلم محتواش سر فرهنگ ما، سر رشد فرهنگ ما میچرخه و برای بیننده خاطر نشان میکنیم که چرا در این قرن 21 فرهنگ ما در منطقه که افغانستان افتاده، در نقطه که افغانستان افتاده رشد نکرده. ما چهره‌های دزدای فرهنگ، کسایی که سعد راه رشد فرهنگ در افغانستان و میشون اینا را بسیار برهنه نشان دادیم. این فیلم است که مثل یک تاریخ واره، مثل یک برش یک تاریخ ماندگار است و این فیلم امیدوار هستم که زیاد مورد استقبال بیننده قرار بگیره، هموطنان عزیز ما قرار بگیره. ما صنایع افغانستان خلاص کردیم، ما در اروپا فیلم برداری داریم، مگم برای نقشای مرکزی فیلم خود ما هنوزم ضرورت داریم. ما تقاضا میکنیم از فامیلایی که علاقمند سینما هستند، از خواهرای ما، از مادرای ما، از همشیرا که با ما در تماس شوند. ایمیل ما روی صفحه هستند و تلفن با ما در تماس شوند تا بتونیم کارهای فرهنگی هنری خودم مشترک با دست همدیگر داده پیش ببریم. بازم سپاسگزار هستم یک جان از وبسایت افغان فیلم یوتیوب که هنرمندا را تشویق میکنه. تشکر از آقای اسمت یک جان. با مان خدا.